توی این ویدیو میخوایم با همدیگه آموزش فلسفه اضافه کردن نخ جدید رو توی مروارید بافی بهتون یاد بدم. به این شکل که هر وقت که نختون کوتاه شد بدونین باهاش چیکار کنین و بعد با نخ جدید بتونین به کارتون ادامه بدین. هر جایی که بودین توی هر قسمت از بافت. و این آموزش رو میخوام با 3 تا مثال و 3 تا نمونه بهتون یاد بدم تا قشنگ آویزه گوشتون بشه و قشنگ یادش بگیرین. و اینکه این آموزش جامعه و میتونین که هر وقت دارین کار یا انجام میدین و میبافین هر جا گیر کردین بیاین این قسمت رو این آموزش رو نگاه کنین و بافتتون رو تکمیل کنین و ادامه بدین. مرسی بابت حمایت‌های قشنگتون که کلی به هم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه‌های بعد وارد یه روتین میشیم به این شکل که 3 تا دونه مهره برمی‌دارین. یکیش رو میندازین داخل این سرنخ، یکیش رو داخل اون سرنخ. به این شکل سومی رو میندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافین. به این شکل به صورت مخالف واردش میکنین سر دیگه نختون رو، دو انتهای نخ رو همسر میکنین و میکشین. به این شکل دومی خونمون هم که خونه 4 تایی هست تشکیل شد. بچه‌ها این همسر کردن رو تا 3-4 تا خونه 2-3 تا خونه اول ادامه میدیم واسه اینه که نخمون در ابتدا ثبات نداره وقتی جدیده و اگه این کار نکنیم در ادامه یه سرنخمون کوتاه و یه سرنخمون بلند میشه. حالا همین روتین این خونه دوم رو هی تکرار میکنیم. 3 تا دونه مهره برمیداریم، یکیش رو داخل اون سرنخ، یکیش رو داخل این سرنخ و با سومی میبافیم. به این شکل همسر و بکشیم محکم. اینم از سومی خونه 4 تایمون. بچه همین روند بافت رو ادامه بدین. منم میرم ادامه میدم تا جایی که دو سرنخم کوتاه بشه و به 20-30 سانت 15-20 سانت آخرش برسه که میام بهتون بگم که چجوری نخ جدید اضافه کنین و ادامه بدین. خب بچه همینجوری که میبینین من بافتم رو ادامه دادم و اینجا نخ من کوتاه شده. خب یعنی چی؟ یعنی اینکه به 15-20 سانت آخرش رسیده. اینجا میخوام بهتون بگم که نختون وقتی کوتاه میشه و به 15-20 سانت آخرش میرسه سر نخ چیکار کنین؟ در وهله اول باید موقعیت دو سر نختون رو، یعنی نختون کجاست رو به خاطر بسپارین. الان نگاه کنین نخ من داخل این مهره هست، یه سرش این ور یه سرش اون ور. خب اما داشتیم بافتمون رو ادامه میدادیم. اینجا اولا که موقعیت نختون رو یادتون باشه و حالا بیاین نخ رو بین کل بافت رد کنیم به این صورت که دو سرنخ رو محکم دقیقاً برگردین بین کل بافتتون. خب و محکم بکشین. هر چقدر بیشتر این کار رو کنین و محکم بکشین هم کارتون مستحکم تر میشه. اولا که اینجا باز نمیشه این قسمت و بعد کارتون مستحکم میشه و هر چقدر بیشتر این رو رد کنین این پیچ کارتون گرفته میشه. نگاه کن این ور که رد کردین حالا اون یکی سر نخ رو هم رد کنی. خیلی خب بچه‌ها من با نخم رو رد کردم و اینجا دیگه این قسمت باز نمیشه و کارم یکم محکم شده. اینجا باید چیکار کنیم؟ باید بیاین دو سر نخ رو از انتها بگیرین و قیچی کنین. به این صورت. الان برای ادامه دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا کنیم و بچه‌ها نگاه کنیم. یادتون میاد بهتون گفتم موقعیت نختون رو قبل از اینکه رد کنیم به خاطر بسپارین. درسته؟
نختون کجا بود؟ داخل این مهره. حالا دوباره همین نخ جدید رو هم وارد این مهره کنیم. خب به این شکل. حالا اینجا فرض کنیم این همون نخ قبلی است و بافتتون رو ادامه بدین. الان اینجا چه شکلی بود؟ 3 تا مهره بردارین، یکیش داخل این سرنخ، یکیش داخل اون سرنخ و با سومی ببافین. فقط نکتهش اینه که تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل. اینم از اولین خونه از ردیف A. واسه بافت خونه های بعد وارد یه روتین میشیم که به این صورته. این نخ پایینه که به سمت بافته، این نخ بالامونه. نخ پایین رو از این 2 تا مهره کناریش رد کنیم. به این شکل. حالا 3 تا دونه مهره برداریم، بندازیم داخل نخ بالا و ببافیم. به این شکل. اینم از دومی خونه است. خونه بعد رو هم دوباره با همین روتین، یعنی نخ پایین رو از 2 تا مهره کناریش رد میکنیم و با 3 تا مهره میبافیم. اینجا نخ من کوتاه شده. یعنی چی؟ یعنی 2 سر نخ من به 15-20 سانت تا آخرش رسیده هر سر نخ و وقتی اینه که نخمون رو رد کنیم و نخ جدید اضافه کنیم. قبل از اینکه این کار رو انجام بدیم مهمه که چیکار کنین؟ لوکیشن 2 سر نختون رو به خاطر بسپارین، اینکه تو چه موقعیت نخ و 2 سر نخ به چه شکله. می‌بینین؟ اینو به یاد بسپارین. حالا اینجا باید بیاین 2 سر نخ رو بین بافت رد کنین. دقیقاً برین هر جایی که نخ هست، یا مثلا از اینجا نرین اینجا بین بافت. قشنگ هر جایی که نخ هست همینجوری 2 سر نخ رو رد کنین. اضافیش رو بچینین تا اینکه این قسمت از بافتتون باز نشه، محکم شه و بعد بیاین که بهتون بگم چیکار کنیم. من میرم رد کنم، محکم که شد اوکی شد، میام بهتون میگم چیکار کنیم. خیلی خوب بچه‌ام، همینجور که می‌بینین من کارم رو نخم 2 سرش رو رد کردم. الان این قسمت باز نمیشه و محکم شده. اینجا باید چیکار کنین؟ اینجا باید بیاین 2 سر نختون رو از انتها بگیرین و قیچی کنین. خیلی خوب بچه‌ها، به این شکل. حالا برای ادامه دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا کنین و بچه‌ها بهتون گفتم که موقعیت 2 سر نختون رو به خاطر بسپارین. یادتون میاد کجا بود؟ دقیقاً توی این مهره. اینجا بودیم که شروع کردیم نخمون رو رد کردن. حالا نختون رو جدیدتون هم دقیقاً وارد همین مهره کنین. تصور کنین که فرض کنین که این همون نخ قبلی است، این نخ بالا، این نخ پایین و بافت رو ادامه بدین. فقط نکتهش اینه که تا 3 تا خونه اول، 3-4 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. الان این نخ پایینه، از 2 تا مهره کنار رد کنین و با 3 تا دونه مهره داخل نخ بالا ببافین. به این شکل. اینم از خونه دوم از ردیف دوم. خونه‌های بعد رو دقیقا با همین روتین. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، 2 تا دونه مهره برداشته میشه، داخل نخ بالا انداخته میشه و بافت میشه. حالا همین روند بافت رو ادامه بدین، خونه‌های بعدی رو ببافین تا اینکه برسیم به آخرین خونه از ردیف دوم. بچه‌ها من بافتم رو داشتم ادامه میدادم. اینجا نخ من کوتاه شده. یعنی چی؟ یعنی 2 سر نخ من به 15-20 سانت آخرش رسیده و اینجا وقتی اینه که نختون رو رد کنین و با نخ جدید کارتون رو ادامه بدین. واسه این کار یه فلسفه ما داریم، فلسفه اضافه کردن نخ جدید که به این شکله. از این بعد قرار توضیح بدم. مرحله اولش اینه که قبل از اینکه نختون رو رد کنین به یاد بسپارین که موقعیت نختون چه شکله. یعنی ببینین نختون از کدوم مهره رد شده و 2 سرش به چه شکله. حالا اینجا که به خاطر سپردین بیاین 2 سر نخ رو بین کل کار رد کنین. این یعنی چی؟ یعنی 2 سر نخ رو دقیقاً ببرین همون جاهایی که بافت نخ هست و بافت انجام دادین. همین شکلی برین. فقط توجه کنین که مثلا از اینجا نرین اینور و
نختون بیفته بین کار و تمیزی بافتتون رو بگیره. نکتهش همینه. بعد همین شکل رد کنین تا این قسمت دیگه باز نشه و محکم شه، کارتون هم یکم صاف و صوفتر بشه. همین شکلی بعد بگیرین دو سر نخ رو رد کنین. دیگه با توجه به این فلسفه میتونین هر جا نختون کوتاه شد نختون رو رد کنین و نخ جدید اضافه کنین. همین شکلی به رد کردن ادامه بدین. خیلی خب بچه من نخم رو رد کردم. من این قسمت محکم شده و اینجا میتونم دو سر اضافی رو از ته بگیرم و قیچی کنم. حالا اینجا واسه ادامه دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا کنین و بچه بهتون گفتم لوکیشن نختون رو به خاطر بسپارین. کجا بود؟ دقیقاً توی این مهره بود. پس بیاین نخ جدیدتونم دقیقاً از توی این مهره رد کنین. حالا اینجا چیه؟ اینجا این نخ بالاتونه، نخ پایینتون که بعد الان همون روتین رو ادامه بدین. نخ پایین رو مهره کنارش رد کنین، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین.